اتاقی با ابعاد 5 و 4 داریم، طول 5، عرض 4. میخوایم فرشی وسط اتاق پهن بکنیم که از هر طرف 1 متر با دیوارهای اتاق فاصله داشته باشه. ابعاد فرش رو میخوایم پیدا بکنیم. برای پیدا کردن ابعاد فرش، طول فرش رو 3 در نظر میگیریم و عرض فرش رو برابر با 2. حالا علت این که طول و 5/2 در نظر گرفتیم و عرض و 4/2 مشخص میکنیم روی شکل. خب نگاه کنید، عرض 4، چون از هر طرف 1 متر فاصله داریم با هایلایت سبز مشخص کردم. این 2 تا 1 متر رو کم میکنیم. همینطور با هایلایت زرد 2 تا 1 متر طول و علامت زدم. این 2 تا 1 متر هم از طول کم کردیم. حالا مساحت اتاق برابر است با طول ضرب در عرض. 5 ضرب در 4 که برابر با 20 متر مربع مساحت اتاق و مساحت فرش. 3 ضرب در 2 طول ضرب در عرض که برابر با 6 متر مربع است. محیط اتاق برابر هستش با محیط مستطیل دیگه. 2 برابر مجموع طول و عرض. 2 ضرب در 5 به اضافه 4 که میشه 18 و محیط فرش برابر هستش با 2 برابر طول به اضافه عرض. 2 ضرب در 3 به اضافه 2 مساوی میشه با 10.